به نام خداوند بخشاینده مهربان. سلام دوستان گرامی، زبان آموزان عزیز. درس 32 است از سلسله درس های ترکی برای نوآموزان و آخرین درس ترکی برای نوآموزان است. از درس آینده از کتاب استانبول A1 شروع می‌نماییم. استانبول A1 یعنی استانبول yabancılar için Türkçe ders kitabı A1 İstanbul Turkish for Foreigners Course Book A1 A1 و در این درس تصمیم گرفتیم درباره طرز خواندن و نوشتن کلمه ها برای شما زیادتر آشنا کنیم. از هر یک حرف 3 کلمه آورده ایم و کوشش میکنیم 29 حرف را در این ویدیو جا نماییم. اگر نبود پس چگونه که زبان عربی را 2 قسم نمودیم این را نیز به 2 قسم جدا می نماییم. خب arkadaş با حرف های سیاه و تیره مبین بین هر یک هجا در اینجا طرز خواندن و هجا را در نظر دارد. یعنی یک هجا، کا یک هجا، داش یک هجا. یعنی کلمه arkadaş از 3 هجا عبارت است. arkadaş با حرف های سرخ یعنی طرز پره کلمه. در بین قوس طرز خواندنش arkadaş و در اینجا با حرف های تاجیکی و با معنای تاجیکی ترجمهش یعنی دوست و رفیق. adalet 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 açık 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 kuşoda banka banka bonk bebek bebek navzod tifl kudak buz buz yah cadde cadde خیابان کوچه جدی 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 جمعه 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 روز جمعه çabuk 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 زود tez çıkış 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 برآمد برآمدگاه çocuk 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 کودک طفل. ما در اینجا یک طفل گذاشتیم یعنی ببک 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 یعنی طفلی نوزاد رو میگن یعنی نو تولد شدگی تا 2 ساله 3 ساله این رو ببک میگن. اما از 2 ساله بالا یا که 5 6 صنفی 4 5 این رو çocuk میگن. çocuk çocuk کودک طفل. durak durak ایستگاه درس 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 dolap dolap جوان یعنی به زبان روسی شکاف. خب ev ev خانه منزل elma elma سیب ekmek ekmek نان fil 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 fare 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 muş fincan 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 piyola gazete gazete روزنامه هفته‌نامه giriş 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 درآمد درآمدگاه göz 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 چشم ağaç ağaç برای شما درباره این حرف درسی گذاشته گفته بودم. ağaç ağaç در اینجا غ آورده ایم به خاطر که بدونید که در اینجا حرفی یموشک گ است. اما ağaç طرز تلفظ می شود که آ گویا که آ را زیاد کشیده ایستاده ایم. ağaç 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 درخت. değil değil در اینجا نیست. değil در اینجا خوانده نمی شود تماما خوانده نمی شود. değil و کشیده نمی شود. değil کشیده نمی شود در اینجا کشیده می شود. ağaç ağaç در اینجا değil değil tamamen خوانده نمی شود یموشک گ. değil نیست ne. Yani mesela میگن که ben Türk değilim.
من ترک نیستم. Ben öğretmen değilim. من معلم نیستم. Ben چی بگم؟ Ben mühendis değilim. Ben mühendis نیستم. Yağmur, yağmur, yağmur. در اینجا کم تر حرفی یا مشکل تلفظ می شود. یعنی غی یعنی شاید 10-15 فایده. یعنی یağmur, yağmur. hastane, بیمارخانه، شفاخانه. حرف، نامه، حرف، مکتوب. یعنی حرف به چند معنا میاد. به معنای همین حرفی تاجیکی حرف میگیم، به معنای همون است. به معنای نامه هست، به معنای مکتوب. havlu یعنی حوله یا سچاق. ışık نور، روشنایی، روشنی. ısı گرمی، حرارت. ıslık خشتک یعنی فشتاک که میکشیم همون آلتی فشتاک کشی رو یعنی ıslık میگیم. خب انجیر inek گاو. iş کار. ژاپن ژیلت تغی ریشتراشی همون ستانوکی ریشتراشی را ژیلت میگویم. ژاندارما پلیسی دهه، پلیسی که تنها با دهات سر کار دارد. köpek سگ. kiraz olurca. kitap kitap. limon limu. lokanta آشخانه. لیرا آشخانه یعنی در به معنای کخنی نه، یعنی آشخانه خانه نه، آشخانه که به معنای رستوران. لوکانتا به معنای رستوران. لیرا همون لیرا پولی ترکی. ماسا میز. مطفک آشخانه، یعنی به معنای آشخانه که در خانه است. مطفک. میوه. نار انار. neden برای چی؟ چرا؟ nasıl چخیل چیتا. otobüs اتوبوس. okul مکتب. vay on. örnek بخشش ördek مرغابی. اورنجی در اینجا هم غ یعنی یه مشکل کم تلفظ می شود. اورنجی دانشجو. öğretmen معلم، آموزگار. para pul، sum. pencere تیره‌زا، پنجره. pilav پلو، آشی پلو. رنگ رادیو. روکت موشک، همون راکتی که میگیم به اون هم راکت است. راکت یکی از نوعهای سلاح‌های جنگی گویم یا که سمالیات گویم راکت. خب ساعت süt şir. su آب. شکر شکر. شمسیه
شمسیه شمسیه چتر شапka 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 کلاه توپ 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 taş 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 سنگ tavşan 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 خرگوش uçak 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 هواپیما uzun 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 دراز طولانی بلند قد بلند uyku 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 خواب üzüm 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 انگور ütü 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 otu oti darzmol yani utyuk ülke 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 kişvar derece terzi خواندن شون ننوشتیم ülke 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 kişvar valiz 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 جمادان valiz همون جمادان هایی را میگن که کلان است کلان حجم هست و برای سفر است یعنی سمکوهای کلانی که برای سفر هستند یعنی سمکوهای میده رو در نظر ندارن جمادان ویشنه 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 اولوچه وازو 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 گلدان به فکر در زبان روسی هم وازه استفاده می شود در خطا نکنم یلدز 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 ستاره یول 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 راه یومورتا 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 تخم زرافه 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 زبرا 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 گورخر زیتین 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 زیتون خب در اینجا بسیاری از کلمه ها در درس های پیشین تکرار شدگی هستند در درس های پیشین آمدگی هستند و این درس تنها برای خواندن کلمه ها و طرز نوشت کلمه ها طرز هجا یعنی به هجا جدا کردن کلمه ها بود این بود پایانی لایحه ترکی برای نوآموزان در اینجا آخران درسی ترکی برای نوآموزان است و به پایان هم رسید این کورس و از درس آینده از کتاب استانبول قسم A1 خدا خواسته باشد شروع می نماییم تا درس های نوبتی خدا نگهداری شما باد